سلام به عزیزان دلم. امیدوارم حال دلتون عالی باشه. داستان‌های کوچه شما رو دعوت میکنه به سرگذشتی دیگر. داستان زندگی فیروزه. قسمت اول. سلام، من اسمم فیروزه است. سرگذشت من از جایی شروع شد که بابا به خاطر هوا و هوسش رفت زن دوم گرفت. مامان که زن تودار و صبوری نبود، کمر زد به بی‌آبرو کردن بابام بدون اینکه فکر کنه یه دختر 5 ساله تو خونه داره. مامان رفت توی کوچه تا تونست سنگ پرتاب کرد به در و دیوار خونه. داد و هوار کردن که منوچهر رفته برام حبو آورده. سینه چاک کرد و توف انداخت تو صورت بابام و اون روز عصر برای همیشه از خونه بابا رفت خونه برادرش. بعد از یه مدت هم درخواست طلاقش اومد. به سال نکشیده خبر آوردن مامانم با دوست برادرش که 3 سال از خودش کوچیک‌تره ازدواج کرده و رفته یه شهر دیگه و دیگه ازش خبری نشد. بابام حالا خونه رو خالی از زن میدید. دست زن دومش رو گرفت و آورد تو خونه و شد سوگلی بابا و نامادری برای من. جواهر که زن دوم بابا بود، برخلاف ادا اصولی که سر من در می آورد، زن زرنگی بود. تونسته بود بابا رو سر به راه کنه، بفرسته دنبال کار. هر چی درآمد داره رو برای خودش برداره. طلا بخره، پس انداز کنه. منم تو خونه پدرم داشتم زندگی خودم رو می کردم که یه روز خبر بارداری جواهر زندگی ما از این رو به اون رو کرد. جواهر باردار شده بود. بابا یه شب اومد دست به سرم کشید و گفت تو دیگه الان 7 سالته. باید تو کارهای خونه به جواهر کمک کنی. اون بارداره. گفتم ولی من باید شروع کنم به مدرسه رفتن. همون بود که گفتم. تا میتونستم از بابا کتک خوردم و بهم فهموند که روزای خوبم دیگه تموم شده و من شدم حلقه به گوش جواهر تا اولین دختر به دنیا اومد به اسم سمانه. سمانه برخلاف من چهره سیاهی داشت و این باعث حسادت جواهر به من شده بود. 1 سال هنوز تموم نشده بود که دوباره جواهر باردار شد. بچه دومش به اسم ستاره بود. ستاره چهره خیلی جذابی داشت. تقریباً به من کشیده بود. موهای بور، چشمای تمام سیاه و گردی داشت که زیباییشو چند برابر کرده بود. ولی دل جواهر آروم نشده بود. دلش پسر میخواست. برای همین با اختلاف 2 سال دختر سومش هم به دنیا اومد. اون هم مثل سمانه چهره تیره داشت. جواهر وقتی فهمید بچه‌ها یکی در میون چهره خوبی ندارن، دست نگه داشت و دیگه باردار نشد. خونه رو تمیز می‌کردم. کهنه‌های بچه‌های جواهر رو می‌شستم. بهشون غذا می‌دادم و شب از خستگی بیهوش می‌شدم. روزا گذشت و شدم 15 ساله و در اوج زیبایی بودم. جواهر اون روزها به خاطر مقایسه‌هایی که بین من و دختراش انجام میداد دیگه چشم دیدن منو نداشت. برای همین اونقدر تو گوش بابام خوند تا اینکه یه شب یه تور سفید انداختن رو سرم و یه دسته گل بهم دادن. گفتن داری میری خونه بخت. اونجا هرچی مادر شوهرت گفت بگو چشم تا خوشبخت بشی. منم وارد زندگی مردی شدم به اسم جواد. جواد پسر خوبی بود. خودش دوست داشت آدم خوبی باشه، ولی مادر شوهرم نمیذاشت. هر روز به یک بهانه جواد رو پر میکرد. وقتی میومد خونه کتکم میزد. من تصمیم داشتم مثل مادرم نباشم و بمونم پای زندگی. 1 هفته از ازدواجمون گذشته بود که پدر شوهرم به خاطر مصرف زیاد مواد سنگکوب کرد و فوت شد. مادر شوهرم که زن به شدت حسودی بود گفت از پا قدم تازه عروسمونه. بهم گفت قدم نس. اونقدر گفت که سر 1 ماه نشده مغازه جواد برقاش اتصالی پیدا میکنه و آتیش میگیره. این بار جواد بود که بهم میگفت شومی و زندگیمونو از هم پاشوندی، تا خودم رو هم نکشتی برگرد خونه پدرت. و با حال و روز داغون بعد 1 ماه درگیری بین خانواده من و جواد برگشتم خونه پدرم. جواهر تمام زورشو زد که من دیگه برنگردم، ولی موفق نشد. میگفت دختری که بردین و دیگه پس نمیگیریم. با چادر سفید بردینش، با کفن برش گردونید. وقتی جواد بهش گفت با کفن برش میگردونم، انگار دلش به حالم رحم اومد و حاضر به طلاقم شد.
بابام از اینکه یه دختر طلاق گرفته تو خونه داشت شرمش میشد. همه جا دنبال شوهر برای من بود. جواهر هی منو برمی داشت میبرد مسجد محله. شاید یکی منو ببینه بیاد خواستگاریم. ولی وقتی ناامید شد دست از بردن من به مسجد کشید. 3 ماه از طلاقم میگذشت که یه شب خبر آوردن بابام به خاطر هوشیار نبودنش از زهرماری نصف شب توی جاده چپ میکنه و فوت میشه. از اون شب بود که جواهر صدا میزد زن طلاق گرفته نست. جواهر چپ و راست میرفت و میگفت از وقتی طلاق گرفتی این خونه روی خوش نگرفته. حالا بی سرپناهیمون کردی. با چی خرج 3 تا بچه رو بدم؟ و نفرینم میکرد. میگفت کسی از همسایه ها نفهمه تو نحسی وگرنه تا آخر عمر باید بیخیریشم بمونی. همون بهونه شد تا منو بفرسته خیاطی و پول در بیارم. ولی جواهر اونقدر از پدر من بهش رسیده بود و پس انداز کرده بود که حالا کم نمیاره. یه روز که از کلاس خیاطی برمیگشتم یه کفش مردونه و 2 تا دمپایی زنونه جلوی در اتاق افتاده بود. صدای خنده و تعارف جواهر می اومد. وقتی صدای بسته شدن در اومد صدای جواهر از اتاق می اومد که می گفت بفرما خودشم تشریف آورد. نگم از دخترم یه پارچه خانومه. خیاطی شده برای خودش. با تعجب از صحبت‌های جواهر اصلاً نمی‌فهمیدم قرار چی بشه. یک دفعه از اتاق بیرون اومد و مچ دستمو گرفت و برد داخل اتاق. 2 تا زن با افاده نشسته بودن کنار یه مرد حدوداً 35 ساله داشتن براندازم می‌کردن. جواهر گفت فیروزه جان ایشون عموزاده من و دختر عموهام هستن. قبل از اینکه حرفی بزنم منو هل داد توی آشپزخونه. به مهموناش گفت دختر دیگه شرم داره. اون روز نفهمیدم جریان از چه قراره. 4 روز بعد جواهر اومد گفت مژده بده خواستگار داری. گفتم ولی من نمیخوام ازدواج کنم. یه بار طلاق گرفتم بسمه. همون بود که گفتم. جواهر تا تونست با جارو بهم زد و سیاه و کبودم کرد. گفت نمیبینی پول نداریم نون بخوریم. کی میاد شوهر یه زن طلاق گرفته بشه؟ اونم یه پسر. برو کلاهتو بنداز آسمون که پسرعموی من راضی شده با توی نحس ازدواج کنه. 3 تا دختر دارم. تو بمونی تو خونه کی میاد اینا رو بگیره؟ تازه فهمیدم همون مرد 35 ساله اومده بود خواستگاری. فردا صبح باز هم به اجبار جواهر عروسیم بود. شب و تا صبحش نشستم و رختچرکای دخترای فیروزه رو شستم. از وقت بعدم اشک ریختم. مگه من چند سالم بود که باید بار این همه سختی رو به دوش میکشیدم. از ته دلم مامانم رو به خاطر ول کردنم نمیبخشیدم. جواهر با کل و شادی دستم رو گرفت و برد بالای مجلس نشوند. توی مسیر بهش گفتم جواهر بد کردی باهام. منم جای دخترت بودم. حاضر میشدی بدی به پسرموت؟ نیشگونی از بازوم گرفت و گفت لال شو دختر این نحس. این آخرین حرفی بود که اون شب از جواهر شنیدم. اون مرد 35 ساله که حالا فهمیدم اسمش ابراهیمه دستمو گرفت. حلقه رو انداخت توی دستم. حالم بد شد. عق زدم. از چشمش دور نموند. از ترس نگاه تندی که بهم انداخت حری دلم ریخت. مراسم به آخراش رسیده بود و مادر شوهرم از مهمونا تشکر کرد. بردمون توی اتاق. با نیش و کنایه بهم گفت این همه پسر بزرگ کردیم که شب عروسیش منتظر دستمال نباشیم. و اونجا شروع توسری خوردنم به خاطر طلاق گرفتنم بود. به اجبار رفتم توی اتاق نشستم و منتظر ابراهیم موندم. توی دلم دعا می‌کردم به خاطر عقی که ازش زدم منو ببخشه و به دل نگرفته باشه و سرم خالی کنه. وقتی با بی‌توجهیش روبرو شدم خدا رو شکر کردم که حداقل نمیخواد کتکم بزنه. نیمه های شب بود که دیدم ابراهیم بیداره داره نگاه میکنه. زنش بودم ولی فقط شرعی. دلی که زنش نبودم. عرق سردی نشست روی پیشونیم که نکنه میخواد بلایی سرم بیاره. نزدیکتر شد و با صدای خیلی بم میگفت چند سالته دختر؟ به زور زبون باز کردم و گفتم 17 سالمه. نیشخندی زد و گفت به خاطر سنم پس بهم عق زدی؟
آره، اصلا میدونی چرا اینجایی؟ برای اینکه مادر شوهرت به زنم ثابت کنه اجاق من نیست که کوره، اجاق خودش کوره. اون لحظه تازه فهمیده بودم که توی اون خونه علاوه بر مادر شوهر حبو هم دارم. یکم اومد نزدیکترم و خوب براندازم کرد. از این همه نزدیک بودنش ترسیدم. یکمی خودم رو عقب کشیدم. بهم گفت نترس، کاریت ندارم. من عاشق زنمم. فقط مادر شوهرت هرچی در مورد امشب ازت پرسید بهش چیزی نگو. بگو با هم بودیم. از حرفایی که زد تعجبم بیشتر شد. توی دلم خوشحال شدم که ابراهیم کاری بهم نداره. دوباره ادامه داد. مادرم میخواد منیژه رو به خاطر بچه نیاوردنش از خونه بیرون کنه که من نمیذارم. اونی که مشکل داره منم، نه منیژه بیگناه. پس اونقدر هم که فکر میکردم ابراهیم بیرحم نبود. اتفاقا خیلی همه احساس داشت. فردا صبح که بیدار شدم با صدای داد و هوار مادر شوهرم بود. رفتم بیرون. داد و هوار میکرد که عروس تازه چشم گوش بسته که نیستی، پاشو به من کمک کن، نون بپزیم، برو جارو کن. تمام غرغرهای مادر شوهرمو به خاطر حرفای دیشب ابراهیم به جون خریدم. داشتم تو گرمای مطبخ آشپزی میکردم که یهو نیشگون سختی از بازون گرفته شد. مادر شوهرم بود که زیر گوشم گفت هرچی دیشب اتفاق افتاده رو برام بگو. دیشب پشت در اتاقتون ایستاده بودم. صدات نیومد دختر بی کس و کار. شروع کردم به حقیق زدن. هرچی ابراهیم گفته بود و بهش گفتم با هم بودیم. زد تو صورتم. گفت به من دروغ نگو دختر چشم سفید. از پایین در داشتم نگاهتون میکردم. ابراهیم یه چیزایی تو گوشت گفت. اونا رو به هم بگو. محکمتر زد به پهلوم. گفتم خانم جان به خدا همین بود. این بار یقمو گرفت و انداختم توی انباری و گفت تا راستشو نگی نمیذارم بیرون بیای. ولی من به خاطر خودمم که شده نباید چیزی به مادر شوهرم میگفتم. اگه میگفتم معلوم نبود شب که ابراهیم برمیگرده چه بلایی سرم بیاره. پشت در داد زدم خانم جان تو رو خدا منو ول کن. به خدا من کاری نکردم. چرا منو زندانی کردی؟ ولی هیچ صدایی از بیرون نیومد. نمیدونم ساعت چند بود که از خواب بیدار شدم و نوری به صورتم خورد. دیدم مادر شوهرم بود که با داد و بیداد اومد توی انباری و بلندم کرد و گفت زودتر پاشو برو توی اتاق دختر بی همه چیز دروغگو. اگه از جریان امروز چیزی به ابراهیم بگی حسابت با کرام الکاتبینه. منم که ترسیده بودم رفتم توی اتاقم محکم درو بستم. نزدیکای اومدن ابراهیم بود. ابراهیم وقتی اومد خونه مستقیم رفت توی اتاق مادرش، اما با صدای داد و بیداد برگشت پیش من و گفت وای به حالت اگه حرفی به مادرم بزنی اون وقت کاری به سرت میارم که با پای خودت برگردی خونه بابات. اون شب هم با درد گرسنگی و ضعف خوابیدم. صبح با بوی خیلی خوبی از جام بلند شدم. دیدم یه زنی بالا سرم نشسته با لبخند داره نگاه میکنه. یه سینی صبحونه هم جلوم گذاشت. نمیفهمیدم کیه، ولی توی این دنیا لبخند زدن به من عجیب بود. با همون لبخند مهربونش گفت بخور برای تو آوردم. میدونم مرضی مادر شوهرم نذاشته از دیروز چیزی بخوری. از شرم و بغض سرمو انداختم پایین و چیزی نگفتم. ادامه داد چقدر هم سنت کمه. ابراهیم خودش به این وصلت راضی نبود، ولی از بس مرضیه زیر گوشش خوند مجبور شد. میدونم تو و ابراهیم با هم نیستید دختر جان، ولی من بهت میگم باش. شاید ابراهیم هم صاحب پسر شد. گفتم خانم شما کی هستین؟ گفت من منیژه‌ام. بلند شد و رفت. واقعا این منیژه بود؟ حبو بود؟ چرا اونقدر مهربون بود؟ پس ابراهیم حق داشت اینقدر سنگشو به سینه بزنه. زن به این زیبایی داشت و مادرش میخواست به خاطر بچه نیاوردنش طلاقش بده. ولی چرا به هم گفت با ابراهیم باش؟ مگه مشکل از خودش نبود؟ تقریبا 1 ماه میشد که از ازدواجم میگذشت و زندگی آرومی داشتم. نیش و کنایه های مرضیه رو به جون میخریدم.
ولی حاضر بودم این که کسی کاری به کارم نداره رو ازم نگیرن. ابراهیم شبا یه گوشه میخوابید و صبح علالطلوع میرفت سر کارش. یه شبایی هم دور از چشم مرزه میرفت پیش منیژه. البته نیمه های شب میرفت که مادرش فکر کنه شبا تو اتاق من خوابیده. تقریبا همه چی خوب بود تا اینکه یه روز در خونمون رو زدن و صدای جواهر رو شنیدم که داره میاد تو خونه. قلبم تون تون میزد. جواهر اینجا چی میخواست؟ از سر محبت و دلتنگی که با من کاری نداشت. حتما دوباره برام خواب دیده بود. کل خودم رو آروم کردم و با استرس رفتم بهش سلام کردم. نیش و کنایه ها شروع شد. دختر این همه سال بزرگ کردم که سراغی ازم نگیره. ندونه دارم چی کار میکنم، چی میخورم، چی میپوشم، خواهراش چی کار میکنن. منظورش رو نرم نرمک گرفتم. سطح مالی ابراهیم تقریبا خوب بود. پولدار به حساب می اومد نسبت به ما. جواهر زیر چشمی متوجه هم کرد که زن یه آدم شدی که پول داری. باید به من و بچه هم برسی و پول بدی. همین که مادر شوهرم رفت بیرون نیشگون محکمی از بازوم گرفت و گفت این همه بزرگت نکردم که بهم نرسونی. برو یه لباس و یه مقدار خوراکی بیار ببرم برا خواهرات. دختر چش سفید یادت رفته کجا بودی؟ با منومن گفتم ولی من که از خودم پولی ندارم. سرم فریاد زد. گفت فیروزه به خدای احد و واحد امروز دست خالی برم بیرون مادر شوهرتو پر میکنم. برای اینکه بهشون نگم تو چقدر نحسی. وقتی اسم نحس بودنم و آورد دست و دلم لرزید. دوباره شروع بدبختی هام بود. فوراً بلند شدم و رفتم توی اتاقم و تنها لباسی که قرار بود به عنوان نوعروس بپوشم ولی هرگز نپوشیدمش و گذاشتم توی پاکت سیاه. از ته چمدونم یه مقدار میوه‌ای که منیژه بدون از چشم مرزه بهم داده بود و یه مقدار پولی که ابراهیم گذاشته بود توی تاقچه رو برداشتم. پشت سرم قایم کردم و به بهانه بدرقه جواهر تا دم در رفتم. فوراً انداختم تو بغلش و گفتم بردار این تنها چیزی بود که داشتم. تو رو خدا برو تا مادر شوهرم ندیده. جواهر زیر چشمی برام نازک کرد و گفت چه مادر شوهرمی میکنه. بدبخت زنموی خودمه. گفتم هرچی تو بگی جواهر فقط برو. دوست نداشتم دوباره آرامشم به هم بخوره. هرچی بود تو خونه ابراهیم آروم بودم. داشتم با خودم فکر میکردم مهم نیست که ابراهیم قیافه نداره. مهم اینه که حداقل از لحاظ مالی در آسایشم. شاید اگه یه بچه بیارم واقعا زندگیم عوض بشه. ولی ابراهیم از من بچه نمیخواد. اصلا منو نمیخواد. نیم نگاهی هم به من نداره وقتی منیژه به این زیبایی رو داره. اون فقط با من ازدواج کرده که به مادرش ثابت کنه مشکل از خودشه نه منیژه و منیژه رو طلاق نده. با خودم گفتم چقدر بدبخت شدی فیروزه. یهو با صدای کوبیده شدن در از جا پریدم و به خودم اومدم. ابراهیم بود که پشت در بود. با سر و روی به هم ریخته و داغ و وارث شد. من که از ابراهیم هنوز شرم داشتم چیزی نگفتم. ولی منیژه مثل پروانه اومد به استقبالش و خواست سر و صورت خونیشو تمیز کنه. اونو ببره تو اتاقش. ولی از چشم مرزه دور نموند و مثل همیشه با نیش و کنایه گفت دلجویی و آرامش از همسر سهم عروس جدیده. تو برو تو اتاقت منیژه. قبلا هم بهت اخطار دادم. من از اینا بچه میخوام. با خودم گفتم ابراهیم که این همه منیژه رو دوست داره چرا اونقدر بچه ننه است؟ مگه نمیتونه با مادرش دعوا کنه؟ قضیه چیه؟ تا اینکه همون لحظه با چشمای بخون نشسته فریاد زد بس دیگه مامان، من هیچی نمیگم. زدن لط و پارم کردن. تو به فکر بچه ای؟ اونقدر بحث بینشون بالا گرفت تا اینکه یک دفعه مرزی کاری که نباید میکرد و کرد. یک سیلی محکم زد به منیژه و گفت اگه تو یه بچه می آوردی الان اوضاع ما این نبود. منیژه نقطه ضعف ابراهیم بود. ابراهیم گفت باشه تو بچه میخوای من ترتیبشو میدم. همین که بچه به دنیا اومد دیگه اسم من و منیژه رو نمیاری. دیگه کاری با ما نباید داشته باشی.
یک لحظه فهمیدم دستم کشیده شد و ابراهیم بود که منو تا اون لحظه توی شوک بودم و میبرد سمت اتاق. بلند فریاد میزد تا 1 ماه بعدی خبر بارداریش میاد بهت. تازه فهمیده بودم ابراهیم توی چه فکریه. این وسط من بودم که گرفتار کارهای مرزی می شدم. از ترسم عرق سردی نشست رو پیشونیم. ابراهیم در اتاقو بست و گفت خودت که دیدی نمیخواستم کاری داشته باشم ولی الان دیگه مجبورم. بهتره دختر خوبی باشی و باردار بشی. فقط اشک روانه صورتم میشد. هیچ حرفی نمیزدم. با تعجب برگشت و بهم گفت تو شرعاً زنمی. نمیفهمم اشکات به خاطر چیه؟ ابراهیم دستی تو موهاش کشید و گفت چه بخوای چه نخوای باید با هم راه بیای. من از این اوضاع خسته شدم. فکر نکن من راضی به این وصلت بودم. قلبم از تپش تون میزد. فقط تونستم لب باز کنم و بگم تا شب به هم مهلت بدین آقا ابراهیم. ابراهیم رفت و در و محکم به هم زد. حالا من بودم و یک دنیا فکر و خیال. هرچی ساعت بیشتر میگذشت بیشتر استرس میگرفتم. خورشید غروب کرده بود و 1-2 ساعت دیگه ابراهیم میومد خونه. به دور از چشم مرضیه رفتم تو اتاق منیژه همین که منو دید زد تو صورت خودش و گفت دختر تو اینجا چی کار میکنی؟ اگه مرضیه تو رو ببینه دعوات میکنه. آروم گفتم من میترسم. شروع کردم به گریه کردن. منیژه قصه رو فهمید و بهم گفت با اینکه سختمه به هوام این حرفا رو بزنم ولی کاری که ابراهیم بهت میگه رو بکن. هم خودت با بچه آوردن پیش مرضیه ارج و قرق میگیری و تو سری خور نمیشی. هم ابراهیم یه دلیل داره که دیگه طلاقت نده. بچه رو بیار. هم خودتو راحت کن هم منو. گفتم تو چرا؟ با دلخوری ادامه داد من بچه دار نمیشم. ولی من و ابراهیم عاشق همیم. دوست نداریم به خاطر بچه از هم جدا بشیم. تو هم مطمئناً دوست نداری برگردی پیش جواهر و دوباره بری خیاط اینون بشی و کلفت زیر دست دختراش. گفتم نه به خدا دوست ندارم. منیژه گفت پس برو به خودت برس که ابراهیم نزدیک اومدنشه. وقتی منیژه اسم طلاق رو برد با خودم گفتم من دیگه نمیخوام برگردم پیش جواهر. اگه موندن من در گرو بچه دار شدنمه بچه رو میارم. سری رفتم سمت اتاقم و خودم رو از این آشفتگی در آوردم و دستی به سر و صورتم کشیدم. منتظر اومدن ابراهیم شدم. ابراهیم وقتی اومد اولش از دیدنم تعجب کرد. ولی سری تکون داد و گفت انگار حرفام رو اثر گذاشته دختر. بعد همینطور که آروم آروم غذاشو میخورد گفت خوبه زرنگ شدی. دختر زرنگ باید بدونه اگه میخواد زودتر از این قضایا نجات پیدا کنه باید بچه بیاره. پس زودتر دست به کار شو. سرمو انداخته بودم پایین و به حرفاش گوش میدادم. بعد هم سینی رو برداشتم و بردم مطبخ. وقتی اومدم ابراهیم نبود. از پشت پنجره نگاهی انداختم به اتاق منیژه و از کفشایی که پشت در بود فهمیدم ابراهیم رفته اونجا. نمیدونم چرا ولی انگار برای اولین بار بود که حسادتم میشد به منیژه از اینکه یکی این همه هواشو داره. منتظر موندم ولی ابراهیم نیومد و خوابم برد. دمدمای سحر بود که احساس کردم یکی بالا سرمه. ابراهیم بود که هر لحظه خودشو به هم نزدیکتر میکرد. از اون شب به بعد تقریبا هر شب ابراهیم پیشم بود و در انتظار خبر بارداری من 2 هفته میگذشت. تقریبا ابراهیم هر شب پیشم بود. 2 هفته بود که هم منیژه و هم مرضیه میدونستن این روزا قرار خبر بارداریمو بشنون. توی همون روزا بود که دوباره سر و کله جواهر پیدا شد. بازم ازم باج میخواست. میگفت اگه میخوای آرامشتو به هم نزنم یه چیزی بده ببرم برای خواهرات. منم فوراً هرچی ابراهیم برام آورده بود و بهش میدادم و راهشو بهش نشون میدادم که زودتر بره. ولی اون روز وقتی اومد خونمون انگار یه بوهایی برده بود که رابطه من با ابراهیم خوبه. برای همین بهم گفت میبینم داری میشی خانم خونه. داری کم کم جا میگیری.
مبارک ها باشه خانم. ولی باید بیشتر هوای من و خواهراتو داشته باشی. اونا دارن میرن مدرسه، وسایل میخوان، لباس میخوان. گفتم جواهر، من که از خودم درآمد ندارم. هرچی هم ابراهیم میاره خیلی هاشو مرضیه بر میداره. به اون چی که دارم بهت میدم راضی باش. جواهر بازومو محکم تو مشتش گرفت و گفت بلبل زبونی نکن دختره نحس. هرچی بهت میگم بگو باشه، وگرنه زندگی رو برات جهنم میکنم. دیگه زدم به سیم آخر و گفتم مثلا میخوای چی کار کنی؟ برو بهشون بگو من نحسم. میبینی که 2 ماه تو خونه‌شم و کسی نمرده. این از کوته فکری شما خاله زنک هاست. اونقدر با حرص گفتم که تمام بدنم میلرزید. جواهر چشماش گرد شده بود. گفتم الانم چیزی ندارم بهت بدم. برو بیرون. برخلاف انتظارم خیلی آروم بلند شد و گفت خداحافظ فیروزه بیچاره. رفت سمت اتاق منیژه. عرق سردی نشست رو پیشونیم. گفتم خدایا چی کار به منیژه داره این زن؟ خدایا خسته شدم از در بدری. بعد 1 ساعت جواهر از اتاق منیژه بیرون اومد. رفت. آخرین لحظه نگاهی به هم انداخت و گفت گذرت میفته به دباغ خونه خانوما. این که نمیدونستم چی به منیژه گفته بود وجودمو پر کرده بود از استرس. همون وقت بود که با خودم گفتم کاشی چی بهش داده بودم تا دردسر جدید درست نکنه. ولی دیگه کار از کار گذشته بود و جواهر دشمنیشو گرفته بود. نمیدونم از استرس زیاد بود یا چی. یه دفعه هر چی تو معدم بود و بالا آوردم و حالم بد شد. روزها که میگذشت کمتر منیژه رو میدیدم. مرضیه مجبورم کرد برم مطبخ غذا درست کنم. حالم بیشتر بد میشد. از یه طرف بیرون نیومدن منیژه، از طرفی جدیدن از بوی غذا حالم بد میشد. تا اینکه یه روز که داشتم پیازها رو سرخ میکردم فشارم افتادم روی زمین. اونقدر حالم بد شد دیگه هیچی نفهمیدم. به خودم که اومدم ابراهیم بالای سرم بود. صدام میزد. اولین بار بود که چشمای ابراهیم، همون مرد 35 ساله عاشق حووم، نگران میدیدم. با صدای ضعیفی گفتم خوبم. صدای مرضیه رو میشنیدم که میگفت دختره لوس اداشه که غذا نپسه. همون لحظه بود که باز حالم بد شد و باز هم محتویات معدم. یک آن مرضیه چشماش برق زد. گفت ابراهیم نکنه حامله است این دختره. صدام زد هی دختر کی ماهیانه بودی؟ توی اون اوضاع بدم باید به مرضیه جواب میدادم. وقتی دید جواب نمیدم به ابراهیم گفت فردا میریم دکتر ابراهیم. با تعجب نگام کرد و گفت واقعا تو؟ قبل از اینکه حرفشو ادامه بده منیژه از اتاق رفت بیرون. ابراهیم فوری رفت دنبالش. احساس میکردم از روزی که جواهر باهاش حرف زده رفتارش با من عوض شده. حالا هم اگه باردار باشم نمیدونم رفتار منیژه چیه. اون شب، آخر شب، وقتی ابراهیم اومد توی اتاق پیشم، شده بود مثل بچه دبستانی از شوق فردای مدرسه. خوابش نمی برد و هر از گاهی میومد بالا سرم، نگاه میکرد و دوباره میخوابید. مرضیه دم به دقیقه میومد پشت در و ازم میپرسید که خوبم یا نه، احساس تهوع دارم یا نه. چی میشد؟ اوضاع همیشه همین بود. اون شب رو هر 4 نفرمون یه گوشه از خونه بیدار بودیم. من تو فکر این که با بچه آوردنم نمیرم پیش جواهر. مرضیه تو فکر نوه‌دار شدن. ابراهیم تو فکر طلاق ندادن منیژه با بچه آوردن من و منیژه. نمیدونم به چی فکر میکرد که تا صبح چراغ اتاقش روشن بود. نمیدونم خوشحال بود یا ناراحت. ولی صبح وقتی آماده رفتن بودیم خواست همراهمون بیاد، اما مرضیه بهش گفت بشینه خونه. وقتی رفتیم دکتر با یک آزمایش و چند تا سوال گفت من باردارم. ولی چون تازه توی هفته دومم به مراقبت خیلی نیاز دارم. ابراهیم از خوشی رو پاهاش بند نبود. من و مرضیه رو برد جگرکی و بهمون جیگر داد. همونجا بود که حرف خیلی عجیبی از مرضیه شنیدم و احساس خطر کردم.
مرزه که خیلی سرخوش بود گفت دور پسر عزیز دردونم بگردم که این همه زود دختره رو حامله کردی. من که میدونستم مشکل از تو نیست، از اون زنی که است. حالا که پسردار شدی خدا رو شکر یه زن کم سن هم گرفتی که چند برابر منیژه جوانی داره. وقتش نیست منیژه رو بفرستی خونه باباش یه نونخور ازمون کم بشه؟ با حرفی که زد از تعجب دهنم باز موند. ولی طولی نکشید که ابراهیم کوبید رو میز و صداش رفت بالا. از اینکه این حرف برسه به گوش منیژه ترس داشتم. ممکن بود حسادت کنه و بخواد بچه رو ازم بگیره. اون وقت من بودم که میسوختم. برای همین گفتم مرزی خانم اون یه زن تنهاست. نگید اینجوری خدا رو خوش نمیاد. احساس کردم ابراهیم یه لحظه از حرفم جا خورد و با توجه به هم نگاه کرد. یه لبخند ملیح اومد رو لبش. اولین باری بود که میدیدم ابراهیم داره به هم توجه میکنه. مرزه که دید ابراهیم داره به هم لبخند میزنه از سر میز بلند شد و رفت سمت خونه. ما هم دنبالش راه افتادیم. وقتی رسیدیم به خونه منیژه انگار منتظر ایستاده بود. گفت چی شد؟ حامله ای؟ ابراهیم شیرینی رو بهش داد و گفت بله خانم حامله است. ابراهیم فکر میکرد منیژه خوشحال بشه ولی به زور گفت مبارک و دور شد. عزیزای دلم، از شما ممنونم که تا انتهای این داستان هم با من همراه بودید. لطفاً قبل از اینکه برید ویدیوی بعدی رو ببینید، کانال رو سابسکرایب کنید، با لایک، کامنت و شیر کردن از من حمایت کنید. مرسی که همراه منی.